نزدیک غروب بود که به قصد خرید نان از خانه بیرون زدم. دعا می‌کردم نانوایی بسته نباشد، وگرنه سرگردان می‌شدم. بعد از حملات چند شب اول اسرائیل با کلی اصرار پدر و مادر همسرم را به خانه‌مان آورده بودیم که تنها نباشند و نترسند. حالا شام امشب بدون نان مایه آبروریزی بود. وقتی به سر کوچه رسیدم و فقط 4 نفر را در صف نان دیدم، خوشحال شدم. قدم‌هایم را تندتر کردم و در انتهای صف ایستادم. بعد از من 1 نفر دیگر آمد. مجموعاً شدیم 6 نفر. شاطر از هر کداممان پرسید که چند نان می‌خواهیم. اولی گفت 8 تا، دومی گفت 5 تا، سومی 10 تا، چهارمی گفت من هم 12 تا. نوبت من که رسید شاطر پیش دستی کرد و گفت همتون هم که زیاد می‌خواین. خمیر ما کلاً اندازه 14-15 تا نون میده و همتون نمیرسه. خواستم خداحافظی کنم اما نفر اول گفت من نون نمی‌خوام، بده به بقیه و رفت. نفر دوم هم گفت ما فعلا نون داریم، فردا میایم میگیریم. شاطر سرش را به سمت ما چرخاند. نفر سوم گفت من 4 تا نون برام کافیه. چهارمی گفت من باید برای کارگرای سر ساختمونمون نون ببرم. به جای 12 تا 6 تا بهم بده. کمی شرمنده و خجالت زده شدم. شاطر گفت پس آقا 5 تای آخرم برای شما 2 تا. و همین صورت نانها بینمان تقسیم شد. صحنه عجیبی بود. تا نان سنگک ما از تنور در بیاید، شاطر هر از گاهی سرش را می‌برد توی موبایل و با دوستش حرف می‌زد. نگاه کن، شهر چقدر خلوت شده. بعد رو به ما گفت شما این 15 تا نون رو با هم تقسیم کردین، اما من پیروز مجبور شدم 200 تا نون رو با خمیر ترش شده درست کنم و بدم به نمکی. کلی ضرر کردم. پسر جوانی که پشتم بود با تعجب پرسید چرا؟ شاطر گفت 2 روز پیش توی یکی از این کانال‌ها گفته بودن که چند ساعت دیگه منطقه ما رو میزنن و تخلیه کنید. همه رفتن. دیروز امروز اصلا مشتری نبود و کل خمیرای من ترش شد. اصلا یه وضع بدی. پسر جوان انگار در باغ نبود و با خنده گفت من که شبا انقدر خستم که خوابم میبره و زیاد سر و صدایی نمیشنوم. اگه زیر آوار بمیرم بعیده بفهمم. مرد جلویی گفت ما هم خبر رو خوندیم، اما تهش گفتیم که کجا بریم، خونمون اینجاست. شاطر خندید و جواب داد منم دیشب تو مغازه خوابیدم. خانمم از شهرستان زنگ زد و گفت جایی نرفتی؟ بهش گفتم کجا برم؟ من نه ماشین دارم نه موتور. تو خیابونا چقدر پیاده راه برم تا از اینجا دور بشم؟ بذار حداقل همینجا باشم که اگه اتفاقی افتاد بدونید که کجا بیایید دنبال جنازم. شاطر نانهای داغ را که از تنور بیرون می آورد گاهی با صدای بلند و گاهی آرام می گفت اما خدا رو شکر که سر پایین. خدا رو شکر. ایشالله این جنگ تموم میشه و مردم دوباره میان سر خون زندگیشون و محل دوباره جون میگیرن.